دوستا و قومای گل سلام. یک از دوستا در کامنت سیکشن پیشنه ویدیو که ما پابلیش کرده بودم درباره دیجیتل کرنسی پرسان کردن و ایران پرسان کردن که آیا ای حلال یا حرام است. به هر حال ما مطابق معلومات از خود کسته کوشش منم که جواب بدم. البته برای یاد دهانیشون بگم که دیجیتل کرنسی کسته اول نترین چی بیت کوین بود، تا که شما خبر هستین، و امروز کسته کلانترین چی مو است از د بنیاد ازی که مو بگی کپیتال مارکت کپیتال چقدر است، مطلب د دیجیتل کرنسی پرایس کدام طرف موره یا تا موره یا بال موره تمام را کسته بلی بیت کوین هی کسته چیزا میشه دیپند منه. به هر حال 2008 کسته ای بنیاد ششتش داد، همونطور که شما خبر هستن دیگه او ایگو شخص بوده، بعضی ها کسته ورمگه گو شخص است، بعضی هم کنه یکو گروه است در نام ناکاموتو ساتوشی یا ساتوشی ناکاموتو کسته. دیگه نام خود جپنیز است لیکن میتونه شخص کسته امریکایی باشه. بس بعضی ها کسته مگه بالکل پس پشت زیگو ارگنایزیشن میتونه باشه including کسته government related چیزا کسته. به هر حال دیگه او قص دیتیلش ما خبر نیستم که آیا واقعی یک شخص است، یک ارگنایزیشن است یا یک ارگنایزیشنی حکومت بوده که مطلب بیر کسته بنیادش داشته. مو کسته دزوش ما یک یقین گفته نمیتونم. البته مو کسته ایر گفته میتونه که خب دیجیتل کرنسی کسته بنیاد چمزون کسته شروع شد و یک کسته بسیار یک نو کانسپت بود. مطلب مو تر بگی که یک نو ایرا بود دمانی اقتصادی انسانی کسته. خب نرمالی دوستا کسته تر سوچ منه که یاره وقتی که مطابق تر سوال ماینه درباره دیجیتل که آیا دیجیتل کرنسی چیز است و یا حلال است یا حرام است. نرمالی مردم اوقات خود تکنولوژی از کسته اوقات اینترستید نیست در نظر از ما. موستلی مردم کسته پرایس شرطونه که یار مو منیزی اینوست کنی نکنی، پرایس زی تا مورا بال مورا، مو منیزی فایده منی یا منیزی نقصان منی یا کدام تایپ دیجیتل کرنسی کسته منیش کسته مو اینوست کنی. ما مطابق چیزی از خود کسته کوشش منم که جواب بدم. مطلب ما موقع که ما خبر است مطلب چند سال وری است که مطلب ما فالو میکردم یا مطلب اینترست از ما کسته کم شده. البته دیگه معلومات از ما کسته زیادتر در بنیاد امزو است. البته شما وقتی که آنلاین بورین شما یک بلوک بهترین ویدیو ها کسته مطلب اینترودکتری والا کسته میتون بگین خور که تکنولوژیش چی رنگ است و چی رنگ استعمالا داره و کسته مومنیز اینوست کنی نکنی. دیگه کسته از ما که بهتر مشوره میده شما مشوره از ما کسته حساب کنی که ایز لیمین است، ایز مطلب ماهر یک فیلد نیست. دیگه مطلب یک لیمین یک عام آدم که مطلب شروعاتش که مطلب یه آماده بود. دیگه او زمان کسته ما درباره ازی خبر بودم تا پروسس کسته کم تر توق بودم مطلب پیش چی کم تابال شده. دیگه همزو خاطر رو بچایی که کم نوجوان است از چیزایش کسته خبر نیه مطلب که تکنولوژی کجا بود کجا رسید. مطلب ما یک هیستریش یک ریزه بیکگراندش کسته ما میدم. خب اول کسته مو بگی که مثلا کسته دیجیتل کرنسی چیز است. وقتی که ما وقت درباره دیجیتل کرنسی گپ میزنم ما کسته خود محدود دو دانه کسته منم. خب یک دانش کسته بیت کوین، دیگهش کسته ایتریوم است. یگو جای ما شاید تچ کنم ولی سیم نشید سولانا هم کسته صرف برای که ما مثلا کمپیر کنم. باقی چیزای شرکت ما تچ نمونم و ما ریکامندم نمونم شما کسته فیلال کسته. شما منی اگر آنلاین بشنن یک بلوک مردم هایپ کریت مونه که یار منی زی اینوست کنم منی زی اینوست کنم ایش تام شه ایش کسته بال میشه. اگر شما طرف پرایسات توخ کردین شما کسته لالچ میگیره، ما شما گارانتی برای لاس کسته شما میدم. دیگه همزو خاطر کسته ما شما دزی ویدیو مقصد دزی است که ما شما تکنولوژی شروع بگم که خب چیز تکنولوژی است. صرف کسته ما برای دو دانه منم که دو دانه ریلایبل است. دیگه دویم سیم گبی است وقتی که گبی اینوستیت مات بزرگ کسته ما داخلی گب میزنی بس ما یک استراتژی موگم مطلب در اینوانی از اینه که مطلب واقعی شما بر نمور فالو کن نه مطلب ما شما در اینوانی یک نصیحت در بنیادی تجربه از خود کسته ما شما رو موگم. باقی مطلب خودون چم کسته مشوره از مسته که خودون چم ریسرچ کن خودون چم مطابقی معلومات از خود کسته اینوست کنین. چرا اینوستمنت کسته بغیری زی که تو خبر نباشی یگو چیز را تو بارش فول خبر نباشی منیزو پیسه انداختو مطلب شسته که تو
قمار میزنی. او کسته جواب سوال آخری شما کسته مای که مطلب آیا مو منیزی انویست کنی حلال یا حرام است. اگر شما قمار میزنین خب در نظر من قمار صحیح نیست، لیکن اگر شما کسته واقعی مفهمین یک چیز رو، مفهمین که یارم این واقعی ریترن داره و گرده و دل دارین هضم میتونین باز چیزا کسته. خب موری طرف تکنولوژی کسته بود از این والا گبا کسته کلو گفته میتونی. خب بوری طرفی تکنولوژی. خب ڈیجیٹل کرنسی چیز است. ڈیجیٹل کرنسی بیسیکلی کسته او در زبان تکنیکل کسته یک بلاک چین است. خب که مطلب خب بلاک چین کسته چیز است. بلاک چین حساب کنین که مطلب یک دیتا استوریج است یا این طور حساب کنین که مطلب یک دیتا بیس است. دیگه نال مثلا اگر شما یک دکاندار هستین، یک دنه اسپریڈ شیت دارین، فر مثال کسته اسپریڈ شیت میتونه بله مایکروسافت اسپریڈ شیت باشه یا که فر مثال کسته بله گوگل ڈاک والا اسپریڈ شیت کسته باشه. اینی تایپ اف اسپریڈ شیت که مطلب شما کسته استعمال که اگر تو میگی من در دکان چقدر سودا برای دکان خریدم، چیز سودا کردم، چقدر درو پروفیت منم، چقدر کسته نقصان منم، یا مطلب چقدر درو کاست ازی که دکان رنم انکلودینگ لیبر مثلا کسته چیزا تمام از این چیزا که تو منیزی میندختی. اینی یک کتاب حساب کی جور میشه. در فارسی خمور کتاب حساب مگه دینا کتاب حساب کسته امیر کسته در انگریزی کسته لیجر مگه یا ایر کسته. فر مثال کسته اگر فر مثال تو یک گلوک از مختلف دکان‌ها داری نه تمامیش کی انفورمیشن خودم یک جای اگر استور نه بزرگ کسته تو مرتبور دینوان یک ساده زبان تو دیتابیس گفته میتونی. یا مثلا خودی دماغ انسان را اگر ما ساده تر بگم برای عام آدم، دماغ انسان کسته خود یک دیتابیس است. چی مای تو کسته که میگرنه مطلب دیتا کلکت نه مثلا هر چیزی که تو میگرنه زبان تو که گوچس تست نه یک تایپ دیتا که مثلا کلکت ونه دیستی که هر چیز تچ منه انفورمیشن که مطلب تو کسته درو کلکت ونه یا توی گوشه تو گوچیز که میشنوی اینا تمام کسته انفورمیشن. تمام از انفورمیشن کجا مور استور میشه؟ تمام از انفورمیشن در من برین تو کسته استور میشه. اصلا برین انسان کسته حساب کنو اینجا چیز است یک دیتابیس است. بلاک چین هم کسته یک دیتابیس است. فرقی دیتابیسی بلاک چین قد دیگه چیزا کسته چیز فرق است که اینجا وقت که دیتا استور میشه این دیتا کسته اونا کریپتید است. کریپتید مطلب حساب است که در فارسی اور مو رمز مگی مطلب کسته تو باید کسته اگر تور بیشنی بستن نال اگر تو دیتای خوره که در منیزی چیزا مایکروسافت والا اسپریڈ شیت انداخته یا فر مثال گوگل ڈاک والا اسپریڈ شیت انداخته یا گو کس دیگه که باید قراری مو فهمه تو مگی یار ما فر مثال اینی قد سامان اینچ خریدم قیمت چی اینی قد ما کسته پی کردم اینی قد ما سامان سودا کردم خود تو سامان تو قد جو نمبر تو اینا تو هم کسته معلوم دار ہے نا مطلب ڈیٹ شی چی ٹائمنگ شی تمام از چیزا کسته معلوم دار است. لیکن اگر فر مثال تو رکی منی بلاک چین که میندختی بلاک چین کسته اور کسته چیکار نکی اکچوال دیتا است اور کسته کنورت منی کود کسته که تو خبرت نی که منی زی چیز است منی زو دیتا کسته چیز است انلیس که تو مطلب کود زور چیکار کنی تو دی کود کنی یعنی مطلب کسته واز کنی بس بعد انفورمیشن کسته سپیش تو بدرشن یعنی کرپشن که مدی یا کریپتید که میدی یا مثلا کریپتوگرافی چر که منیزی کسته استعمال میشه همسو خاطر اور کسته محفوظ منه همسو خاطر کسته اور سیکیور منه. یک گب دیمنه گب این ترسته که یک دفعه تو دیتا استور کردی تو دیتا را منیش چینجیز آوردن میتونی. دیتا کسته پرماننت است دیگه. همسو خاطرم کسته تو ترانسپرنسی میده که یار اینجا منیزی لیجر کسته یا فر مثال ده منیزی کتاب حساب که اینجا یا مثلا که دیتا که مو استور کرده کس منیزی چینجیز نمیتونه. هر چیزا که مونیو د نیکست سٹیپ ما فر مثال کسته تو یک دنه اینجا لکایی که دیگه دیتا منی دیگه دیتا منی دیگه دیتا منی دیتا است کسته د سیریز ما برای هر کدامش کسته تاریخ و تایم کسته استمپ زده میشه دیگه. مزو خاطر کسته ای چرکی ترانسپرنسی ما چرکی متا تمامیر کسته تو میتونه پابلیکه هر کس کسته تو میتونه هر کس تو میتونه لیکن اکچوال دیتا کسته خوانده نمیتونه پنیزو کسته. بازم خاطر کسته یک سیکیور چیز است دیگه. وزیر کسته چه انمیوتیبل مثلا کسته انمیوتیبل مطلب شمیر که مطلب پیشتر گفتم که اگر تو دیتا انتر کردی بازو دیتا کسته پرمننت است گو کس دیگه کسته منیشی چینجز آورده نمیتونه. یک اینی کسته چیزا کسته خو نال مطلب بلاک چین بیا بیزنی میده کنی مطلب
کی مثلا کسته چریر مو کسته بلاک چین مگی بلاک خو مطلب نالی ترسته کی دمنی کمپیوتر شمو کود منین اور کسته شمو د صورت بلاک نه کود کسته د صورت بلاک یا فرم مثال تو که شعر مگی شعر وش کده تو مگی یاره نی کسته رباعیات نال مثلا کسته 4 دنه حساب کنو سنتنس کسته زمانیزی کسته د بنیاد زو جور شده دیگه نال فرم مثال کسته یا فرم مثال تو مگی پویما دو دنه کسته منیشی جور میشه بزمی پورا رباعیات که مثلا چیزیش یک شعر جور میشه تو نیر میتونه بگی یعنی یک بلاک است یا فرم مثلا 4 دنه سنتنس شر تو کسته میتونه بگی یک دنه بلاک است بزمی بلاک کودز یا متر ماکتم بلاک دیتا که تو درو جمعنی اینا کسته قدیدی که کانکتید است بزمزو خاطر رو کسته مو بلاک چین نگی مثلا ما کوشش کردم که ساده زبان بگم مگو کس دیگه میتونه اسمه که دیر بهتر اکسپلین کنه ساده زبان کسته بلاک چین کسته یک دنه دیتا استوریج است که در صورتی دیتاش کسته در صورت بلاک مایا و هر بلاک کسته و ناس خود کسته مختلف سایز داره نال فرم مثال کسته ما از بیت کوین را کسته ما شمور گفتم ایتن که مثلا کسته و مطابق سرچ که ما کدوم هر بلاکی بیت کوین کسته میتونه برابر 1 MB باشه تقریبا سایز زو کسته خوایی کسته تقریبا اینف است مثلا سفیشینت که منیزی 2000 دنا دیتا کسته منیزی استوریج شونه خب مطلب تو بهترین منیزی کسته 2 دنا دیتا استور کنه مطلب ما یک ساده زبان کسته شمور یک اکسپلینیشن کردم که مثلا کسته ڈیجیٹل کرنسی کسته چیز است ڈیجیٹل کرنسی کسته بیسیکلی چیز است که فر مثال کسته د جایزی که فر مثال د اول گا زمان که بود نه مثلا تو کسته پیسه کی ریم کدی د گو پیسه ارتول د پیسه است من اکاونت دیگه من اکاونت من بانک است از من اکاونت خود تو کسته ترانسفر کده من اکاونت دیگه کس بزو کسته چیزام کدی نه د غول کسته بانک یک انټرمیډیری کسته میواد اگر تو فر مثال پیسه کی حواله مکدی بس مردما کسته چیکار نه تو یک حواله دار د یک جای میزنی بس دیگه حواله دیگه آدم کی ریسیور است و از دیگه حواله دار کسته از دیگه جای پیسه میگیره یعنی د غول کسته همیشه یک انټرمیډیری کسته یک سیمنه شخص یا سیمنه اداره کسته انوالو بزیال منی بلاک چین کسته چرکی تمامی منگره متر ما گفتم مثلا تو دیتا که تو استور نی دیتا خود کریپتید میشه و محفوظ میشن بزو کسته ترانسپیرنت مومنه بزو هر کس کسته توغ میتنه هر تایم کسته توغ میتنه دیگه مزو خاطر چرکی پابلیکه چرکی اکسیسیبل ده تمامی بخشش باشه ده تمامی کسته اویلیبل است دیگه مزو خاطر منیزی کسته ایر چیکار نه که تو را انټرمیډیری از غول پس نگر تو ترویزی کسته تو پیسه را یمونی نه مطلب انټرمیډیری کسته از غول پس میشه تو چیکار نه که فر مثال تو از این یک ترانزکشن منی دیگه آدم کسته دو ترانزکشن است تو گاه پابلیک میشه منی چیزا کسته همزو خاطر دو آدم د قراری از یک سر دنیا ده دیگه سر دنیا منی دیگه کسته پیسه را میتونه بغیر از کی ترس بخوره که منیزی فرار میشه منیزی کسته دوکه میتونه چرکه گو کسی رو چنج نمیتونه و پیسه است تو کسته د صورت چیز است در صورت خودی بلاکس است یا فر مثال حساب کنو که فر مثال کسته در صورت بزمزو خاطر اون مور کسته اینا کسته هر بلاک چین کسته خود مختلف نام داره مثلا بیت کوین کسته خود بلاک چین داره که مطلب حساب کنه خود یک دیتابیس داره که تو اون چی که مطلب بیت کوین کی رही منی و دیگه آدم که بیت کوین ریسیو منه مطلب لیجر ازو کسته جور میشه حساب کتاب ازو کسته جور میشه اتریوم کسته خود خلیده بلاک چین داره فر مثال باز اگر گو ڈیجیٹل کرنسی دیگه که تو میگیری فر مثال کسته سولانا میگیری وس خود خلیده متر بلاک چین داره بلاک چین مطلب باز دوباره ما کسته ریپیت نم چر کی دوستا کسته کنفیوز نشنه بلاک چین مطلب شسته کی یک دنه دیتابیس کسته وایی که مطلب تو از یک دیتابیس که تو انفورمیشن دیتا که تو رایی میتونی برای زو کسته تو باید کسته کرنسی از نار استعمال کنی هر بلاک چین از خود کسته کرنسی داره بیت کوین بلاک چین کسته از خود کرنسی داره در نام بیت کوین اتریوم کسته بلاک چین از خود کسته چیز داره در نام ایتر است بزمی تر سولانا کسته در نامی سولانا است خب این حال مطلب ما کوشش کردم مطابق زبان از خود کسته اکسپلین کنم دیگه نالی مای درباره پرایس او جگه ما خبر بودم این جگه کسته این قصه که دیر که ما شما گفتم برایش مو کسته میتونه بورینگ باشه لیکن به هر حال ما گفتم چر که مقصد از ماست که یاد دادو دیگه یگو چیز کسته کم اویرنس و یاد دهانی کسته مو بیسیک مقصد امزی ویدیوز کسته نمی است خب موری طرفی پرایس کسته شما یقین چون ما تازه
امریکا ماده بودم دیگه ما که است او زمان سرم خلاص نم شد دوباره بیت کوین و چیزا که است، لیکن نمایش که است اینترنت میشنیدم بعض اوقات مردم که است دوبارهش گپ میزد و دوبارهش چیزام کرد از این اینترست که است بعض اوقات که است مو رفتی تو مقدم تو یقین تو ماینه مردم که است دبلی ای بی که است بیت کوین که است آفر میکردن، بیت کوین که است سودا مش یک دفعه دیل از ما که است لخ کت کیار به $10 که است منیزی بیندختو یا فر مثال که است $15-20 که است منیزی بیندختو مطلب گفته خو خیر مطلب محترم خو مطلب تو یک تیم نانم که مخرم مستن تو که است $10 که است کاست نه مثال کنه که مثلا تو یک لانچ خور که است منیش اندخته بعض گفتم یاری لکی فالتو است مردم که است خالی فراد نه تور دولش که است تور ایگو فیزیکال پروداکت نیه دول تور خالی پرامیس نه یک پی سی کد که است بس دیگه دویم چیز که مطلب ما کم دیلم چیزا که کامپلیکیشنز بنا مثلا تو یک پیسه رایی مثلا تو که است پیسه می توری یک است توری یک ایمیل رایی نقدیدن کد باز از بعد چی رو تو چطور محفوظ بنی تو چطور ترانزکت بنی تو چطور کش بنی تو چطور سودا مونی اونو چیزاش که است او زمان تکنولوژی نبود دیگه کامپلیکیشنز بود دیگه تو باید کم تک سیوی مو بودی دیگه ما مطلب قضا حوصله منم ماده این چیزا دیگه مزو خاطر که است ایگنور کنم دیگه نال پرایس وایس که است ما خالی نال متم شمور میگم که او زمان که بیت کوین که مثلا 2008 که لانچ شد خو پرایس که است فول کم بود دیگه نال شمور اندازه دین که در 2010 که است بیل که است ما کم کنفرم کنم که نمبر که است مثلا که است در 2010 که است اول نه کاروبار مطلب حساب کنه گو اول نه خرید فروخت که است تا 3 بیت کوین شد یعنی مطلب که است یک دونه پروگرامر که است 10,000 بیت کوین 10,000 بیت کوین 10,000 بیت کوین را صرف قچ که است چیز خریدت دو دونه پیتزا خریدت دیگه امزو خاطر ما میگم یو زمان بود که مثلا که است مو بله بیت کوین مردم بله ای بی آفر میکرد دیگه اندازه ده که اگر فر مثال که است 10,000 بیت کوین تو برش دو پیتزا میخرد اگر اوته ما که است $10 خور که است من میخریدم میته ما میلیونر بودم به هر حال زو والا لاست والا اپورتونیتیز کلو ما ده پیش از که مطلب که است ما ایگنور کردم یا میس کردم یا مطلب که است ترست نام کردم که است ولی اینوستمنت که است یک دنیش که است چیز است یک دنیش که است بیت کوین است به هر حال دیگه او زمان که است 2010 که است برای دو پیتزا اگر مثلا 10,000 بیت کوین بود امروز که است مثلا پرایس بیت کوین که است 36,000 در نظر ما $36,000 برای یک بیت کوین است دیگه مطلب چیزا تو نکم لالیچ ما مثلا که است پر سال بود بخالص ما پرایس که است تقریبا $64,000 که است رسید یک بیت کوین که است بزاپس پرید مطلب بیت کوین که است از والا پرایسش کلو پرده که مطلب بال رفته به 80% زال تایم هایخ که است 80% تا پرده باشه دیگه مزو خاطر که است منیزی که است ریسک انوالو است و آدمایی که اگر فر مثال تو یک تیمایی که بیت کوین پرایس بال رفته مثلا $64,000 است یک دونه بیت کوین اگر تو تیم خریده زیاده الف پرایس پرید تا 20,000 که است پرید خو مطلب شست که تو دبلی هر بیت کوین که است تقریبا $44,000 که است تو تاوان کرده دیگه مزو خاطر که است منیزی پرایس ریسکی هم است که مطلب تو بفهمی که all time high که است تو که است باید اونجا اینوست نکنی خب دیگه نال مثلا گ پرایس مات نال ما که است چرکی دوستا زیاتری طرف اینترستد است ما که است کم دباری زو هم که است مگم چرکی بیت کوین که است یا فر مثال چر ما خالی درو بگ بیت کوین میزنم چرکی تاوبال میشه ما دیگه کرنسی که است زیاد کار ندارم خو بس ما ریزن چم بگم که ما مطلب چرا صرف که است خود ازی محدود منم دیوم مطلب پرایسایز نه که است میشه شما خبرن که تا میشه بس بال ما تا میشه که است بال ما دیگه مزو خاطر اگر دوستایی که اینترستد است که مریض اینوست کنه شما که است باید دیل داشته باشین گرده داشته باشین اگر از لالیچ کار گرفتین منیزی فیلد که است شما توانین باید شما که است چیکار کن که هر روز والا پرایسایش شما باید تو نکن چرا که هر روز پرایسش تابال میشه هر کدام 2% 3% 5% 10% الله که است زیاد امپورتنت نیه منیزی فیلد که است منی دیگه فیلدا 10% که است فرم سال اگر تو استاک میخری 10% کټګه به 12% کټګه به لیکن منی ډیجیټل کرنسی که است این چیزا که است خاص طور پر
منی از نه که است 10% زیاد امپورتنت نی دیگه همزو خاطر که است تو باید چیکار کنی که تو باید اوایڈ کنی آل تایم هایش که است تو باید اوایڈ کنی پیسه مثلا ما اکسپریانس از خود خورم تجربه از خود خورم ما نیوز شیر خبری شیر که است تقریبا گوشت نمون دغم شینی هر تایم که پرایس فول تاپ رید فر مثال که است 40% ما پر 35% 40% 50% که تا ما پر فول لوم شو پوره دنیا خبریش که است تقریبا پرم شه او تایم تو کست خبرم شد اونو تایم که او تام پره او تایم تو باید پیشکش داشته باشی تو کست بخر بس دیوم کست بزرگ تو زیاد خری کو بس دیگه او پرایسش کم تام رو بزاپس بالم تام رو اگر تو روز چک کردی یا هفته چک کردی یا ما چک کردی بس دیل تو تابال میشه که پیسه ام رفت یا فرم سال ما او ای مره نقص پیسه داد بیا کیر کش کنی اگر اونزو علا کردی او تریدینگ میکنه تو دزو کست تاوان بس اونزو خاطر کست باید پرایس زیاد تیم هر تایم که فول تاپ رید مطلب که است 30.40% یا 50% که پرید بس پیسه بند دیگه زیاد خوری کو بس اوصله که هر تایم که 40-50% رایز کت بس از بعد سودا کو خود خزمانی مارکت برو در کو بس دیوم که است تو باید که است از بعد میتونه پرایس کم تا و واپس بال برو باز بال برو شاید تو دل تو محسوس کنی او یار ما تاوان کم تو تاوان نکدی تو پیسه خور لو خرده بال ماده تو پیسه گرفتی تو فایده ای از بعدم میتونه بال بوره لیکن از خاطر از ما میگم دیگه لالچ نکو صبر کنو چر که کم تا مور بال مور تو خبر نی کی چی تیم واپس تا پره بزرگ د فست است تا شدو مور تا تو چی اگر تو دوباره لالچ کدی خریدی تا پرید خو بس واپس تو تاوان نه دیگه از موضوع خاطر کسته تو منی ایزی کسته باید صبر و حوصله باید کار بگیری باید گردش داشته باشی لالچ نکنی تیم فول پرید پیسه بنداختو تیم فول بال رفت کسته دیدی که فول بال لازمی نیست که تو حال خبری که مثلا میتونه زو بعدم بال باره یا میتونه تا بره فایده خور بدر کو مطلب سودا فایده خور بدر خود خزمانی مارکت آوت کو پیسه خور محفوظ کو منی مارکت دیگه تمامی موگه که مطلب از تمام کلانترین رول شینمی است که تو منیزی پیسه خور لوز نکنی مردم آگه بزیر نمیزنه که تو چه قصد فایده نی مردم آگه بزیر نکنه لوز نکنی پیسه خور کسته خب آیا ای حلاله یا حرام است پیش از یک مطلب یک گیسه دیگه شم کسته ما میخواستم بگم لیکن بورمی سوال کسته منیزی جواب میده حلال حرام مطلب اوتی حساب میشه که فرم مثال کسته اگر تو گیمبلینگ منیزی باشه آیا ای گیمبلینگ است نه ای تریدینگ است مطلب منیزی کاروبار است منیزی تو فایده منی منیزی کسته تو تاوانم منی آیا ڈیجیٹل کرنسی کسته واقعی کسته یگو ایسیت است یا فرم مثال کسته یگو آن مطلب د عنوان استوریج اف ویلیو کسته مطلب که گولد است دیگه گولد مطلب ٹھیک است خود اندستریال یوز هم داره خب بلاک چین هم از خود اندستریال یوزیج داره مردم ها کسته دبلی کلوک چیزا کسته مختلف استعمال نست تمام زیاد منی دیفنس اندستری است که مردم ها کسته یوز منه کریپتوگرافی کسته مردم ها استعمال نه خب لیکن از لیکن یک چیزی است که مثلا کسته متر طلا از استوریج اف ویلیو است حساب منه مردم ها کسته سیلور که تو میخری استوریج اف ویلیو استعمال میشه این جمع کسته از استوریج اف ویلیو استعمال میشه که تو قد ازی کسته ترید میتنه تو قد ازی کسته کاروبار میتنه به هر حال در نظر از ما کسته کاروبارش کسته منه حرام نیه البته اگر تو مارکت نمیفهمی یا مطلب بلی قابو نداره تو که منش پیسه بنداختی چانسی لوز کدو زیاد است ده اون چی کسته بزرگ تو کسته گیمبلینگ کسته حساب گیمبلینگ وری کسته تو حساب میتنی خب ما چر خود خور محدود ده بیت کوین کدم یا فرم مثال ما کسته کم ایتریوم و بیت کوین کسته کم ټچ کنم دوباره شي کسته بیت کوین ما از خاطر ازی چیزا کنم چر کی د منی دنیا کسته مطلب مو شروع کی بیت کوین پروگرام کشته ایتر شدت که مطلب گفتد توتال 21 میلیون بیت کوین میتونه اگزیست کنه از او زیاد نمیتونه اگزیست کنه اینی که مطلب توتال 21 میلیون که میتونه اگزیست کنه اینی توتال نمبری لیمیٹیشن که بلیش منه ایر چکار نکیره سکیرس چیزا جور یک نادر چیز جور منه یک چیز منه که مطلب مقدارش محدود است از او زیاد تو جور نمیتونه دیگه مزو خاطر چر که پروگرام هیچ ده که 21 میلیون کسته بیت کوین اویلیبل باشه از او زیاد کسته نمیتونه شنه فی الحال 19 میلیون سامثینگ کسته چیزش ده ماین شده
دیگه تقریبا 1 میلیون مطلب قریب 2 میلیون حساب کنو بیت کوین که است منده که مطلب استیل ماین شونه دیگه تا 2140 مطلب که است اینال 2023 است اینال مستن منی 120 سال بعد که است دیگه مزید بیت کوین که است جور شدن نمیشه. هر چقدر که بیت کوین اگزیست هر چقدر بیت کوین است اون تا ماین شده تا اوتی امریکا است دیگه مزو خاطر چر که مقدارش محدود است بس مردم خو اونایی که مطلب میخره و کاربار نو تعداد چه زیاد میشه بس مزو خاطر اکسپکتیشن است که پرایس ازی بالا بره مطلب تا بالا هم میشه لیکن اوورال که است اوور تایم که است پرایس ازی بالا شده چر که پاپولیشن آدم زیاد میشه و آدمایی که منی بیت کوین اینترست میگیره اون تعداد چه زیاد میشه لیکن تعداد خود بیت کوین که است مقدارش محدود که است مزو خاطر که است پرایس ازی که است د اوور تایم میتونه که است بال بوره مطلب یک ریزن چی که مردم میگه خود دویم نه ریزن چی یک سیستم دیگه است که مطلب شروع کی مردم ماین مکت بیت کوین را که است مثلا نگفتم که مثلا 2010 که است برای دو دونه پیتزا که است 10000 دونه بیت کوین مردم که است استعمال کرد او زمان از خاطر زی بود که شروع کی مردم ماینینگ کی مکت بیت کوین که است چیزا که میشد از ریوارد کی بیت کوین کی دادم شد ماینرز را که است او مقدارش زیاد بود بازار 4 سال بعد که است او که است چیکار میشه که است مقدارشی هاف میشه نصف میشه خب بازو هر 4 سال بعد بازم خاطر هر چقدر که سال تیر میشه بیت کوین ماینینگش که است سخت میشه یعنی مقدار بیت کوین که مردم ماینرز را که است ریسیف مونه اونا که است مقدارش محدود میشه. خب سیمنه چیز که مطلب این هم ما گفتی که مثلا اینالی بلاک چین است نه مثلا که است دیگه او چیز این بلاک چین که مطلب پروسس میتونه چقدر ترانزکشن را که است پروسس میتونه دیگه یک خامی بیت کوین که است اینمی است که یا خو اکسپنسیو است کلو مطلب مقدارشی چیز است دیومتر است که مطلب پروسس که اون ترانزکشن را که است الان منی بیت کوینز که است میلیون زات هم آدم اینوست کرده یا که ترانزکشن که میتونه پر سکند که است صرف آف دنا ترانزکشن میتونه آف ترانزکشن پر سکند که است بس فیسی که مطلب بیت کوین هر ترانزکشن که تو منی بریزو فیس میلگه بس هر چقدر که دیماند زیاد باشه بس همون قصد که است ترانزکشن فیس که است بال مور مثلا هر چقدر که دیماند برای ترانزکشن در یک وقت که باشه در مطابق همزو تایم که است چیزا پس چرکی که است آف دنه پر چیزا که است میتونه پر سکند که است بزمزو خاطر که است لازمی دیماند و من زیاد میشه بزمزو خاطر قیمتا که است فیس که است بال مور فیس میتونه از $1 اگر دیماند نباشه مثلا که است و زمان مردم ترانزکشن نمونه تو لکی باشه که اوتومان که میتونه از $1 فیس زو که است میچله ترانزکشن که است تا $300 که است هم میچله اوتومان که است رش تایم که است که باشه خود در مقابل ازی که است ما میخواستم که اتریوم را بگم و سولانا را که است ما بگم در نظر از ما که است این ویدیو که است دراز میشه بازی که است باشه انشالله که است برای یگو تایم دیگه که است ما کوشش کردم که مطلب جواب شما که است داده باشم دیگه بازم اگر شما گو سوال د ذهن شما است اما سه اکسپلین نتونسته باشم بعضم که است دزمه که است سوالای که است برسانید ما کوشش کنم که جواب شما که است مطابق فهم از خود که است بدم. تشکر دوستا برای اتریوم و سولانا باز انشالله که است گو تیم دیگه که وقت شد برایش ضرور گو ویدیو جورم. تشکر.